مرا امشب خیالت برد یک لحظه به سوی آسمانی پر ستاره. گمان کردم که مهتابم و تو چون شاعرانی بیقرار بهر نگاهم شعر منویسی. خیال کردم که از قلب محبت آفرت اندر ورقهای سپید عشق به صد خواهش به صد ارمان به قول و قدرت و پیمان نوشتی دوست دارم. دلم از شادی میخندید، دو چشمم غرق نور گردید و دستم از هیجان مثل برگی بید میلرزید. ولی افسوس صدای زنگ تلفونم خیالم را گرفت از من. حقیقت باز مهمانی دو چشمم شد. نگاه کردم و دیدم باز تنهایم فقط در شهر رویایم. فقط در شهر رویایم.